برای افرادی که تازه واردن شاید سخت‌ترین کار این باشه که بخوان یه مانکن سه‌بعدی یا سه‌رخ طراحی کنن و احتمالاً این کار به نظرشون خیلی پیچیده و عجیب میاد. ولی اصلا نیاز به نگرانی نیست، چون توی کانال پگاه دیزاین تمامی اصول طراحی لباس و مانکن و از پایه با تکنیکی درست و مهمتر از همه با روشی خیلی آسون میتونن یاد بگیرن. قبل از اینکه ویدیومون رو شروع کنیم یادتون نره که دکمه لایک و سابسکرایب رو بزنین و حتما زنگوله کناریش رو فعال کنین تا از اومدن آموزش‌های جدید باخبر بشین. قبل از هر چیز باید اندازه سر دلخواهتون رو انتخاب کنین. مثلا از 1 سانتی متر میتونین شروع کنین. 4، 5، 6 هر اندازه‌ای که مد نظرتونه. من اینجا تو این ویدیو اندازه سرم رو 3 سانتی متر در نظر گرفتم و تمامی محاسباتم متناسب با این اندازه انجام میدم. برای رسم راحت‌تر و اصولی نمای سه‌بعدی بدن من اینجا از اسکلت اصلی مانکن آماده استفاده می‌کنم که با تناسبات سر 3 سانتی متری از نمای روبرو رسم شده. دوستایی که علاقه‌مند به طراحی این مانکن اسکلتی هستن با مراجعه به لینک بالا میتونن به صورت کاملا اصولی این مانکن رو از پایه طراحی کنن. شما میتونید از اندازه‌های متفاوتی برای سر مانکنتون استفاده کنید، ولی باید دقت کنید تا محاسباتی که داخل ویدیو گفته شده رو درست انجام بدید. نکات مهمی در رابطه با رسم فرم سه‌بعدی بدن وجود داره که با این 5 تا خط اصلی شروع میشه. اگه بخوام یه مانکن سه‌بعدی طراحی کنیم، حالا چه بخواد به صورت فرضی باشه یعنی که خطوطش رو توی ذهنمون بکشیم، چه بخواد به صورت دقیق روی کاغذ رسم بشه، در هر دو حالتش ما به 5 تا خط اصلی نیاز پیدا میکنیم. اولیش خط شونه است که قسمت مهمی از تقسیمات بدن و سر بازو روی اون قرار میگیره. دومین خط سینه است که با خط سوم یعنی خط زیر سینه ارتباط مستقیم داره و محل برجستگی سینه رو به ما نشون میده. خط چهارم محل کمر و خط پنجم محل باسن رو به ما نشون میده. به صورتی که هر تغییری توی قسمت شونه یا سینه اتفاق بیفته، بخش کمر و باسن رو هم تحت تاثیر خودش قرار میده. حالا که این 5 تا خط اصلی رو یاد گرفتیم، میریم سراغ تقسیمات و محاسباتی که بعد روی این خطوط انجام بدیم. اول از قسمت شونه شروع میکنیم و این خط رو به 8 قسمت مساوی تقسیم میکنیم. کل خط شانه من برابر با 4 سانتی متره. پس 4 رو تقسیم بر 8 میکنم، جواب نیم سانتی متر به دست میاد. یعنی من خط شونه رو به 8 قسمت نیم سانتی متری تقسیم میکنم. مرحله دوم اینه که خط باسن رو به 8 قسمت مساوی تقسیم کنیم و برای من هر قسمت نیم سانتی متر به دست میاد. مرحله سوم یک کمی متفاوته، چون خط کمر قراره به 6 قسمت تقسیم بشه. کمر من برابر با 3 سانتی متر. پس 3 رو تقسیم بر 6 کنم، هر قسمت برابر میشه با نیم سانتی متر. اندازه‌ای که شما به دست میارین ممکنه متفاوت از مال من باشه. فقط حواستون باشه که این خط رو به 6 قسمت تقسیم کنین. بعد از اینکه این تقسیم بندی ها رو انجام دادیم، حالا میایم بخش اولی هر خط رو که توی تصویر با نقطه قرمز رنگ نشون داده شده جدا میکنیم و این نقاط رو به هم وصل میکنیم که به این شکل در میاد. این خطی که رسم کردیم در واقع قسمت پهلوی مانکن که بعد پیدا کرده رو به ما نشون میده، طوری که چرخش بدن رو به راحتی میتونیم احساس کنیم. تو مرحله بعد میایم از سمت چپ بخش دومی که روی شونه علامت زدیم و به بخش اول روی کمر که با نقاط قرمز رنگ نشون داده شده به هم وصل میکنیم. به این صورت بعد میریم سراغ سمت راست بدن و بخش اول روی شونه رو به گوشه خط کمر وصل میکنیم. این خطوطی که رسم کردیم در واقع مثل یه راهنما برای ما عمل میکنه و توسط اونا میتونیم چرخش و حجم قسمت سینه رو نشون بدیم. با رسم این چند تا خط باعث شدیم تا چند تا نقطه اتصال به وجود بیاد. خطوط عمودی که خط سینه و زیر سینه رو قطع میکنن
یه سری نقاط اتصالی که به رنگ قرمز نشون داده شده رو به وجود میارم. با وصل کردن این نقاط به همدیگه میتونیم بخش حجمدار سینه رو به راحتی مشخص کنیم که توی تصویر با رنگ نارنجی نشون داده شده. حالا میخوایم طول سینه رو رسم کنیم. 2 نقاط آبی رنگ که توی تصویر میبینین رو به نقاط قرمز رنگ وصل میکنیم و خطوط سبز رنگی به وجود میاد که باعث میشن حجم سینه به خوبی دیده بشه. حالا میایم و این خط اضافی رو پاکش میکنیم و میریم سراغ مرحله بعدی. وقتی که مانکن از حالت روبرو خارج میشه، تمامی خطوط جهتشون تغییر میکنه. این به این معنیه که خط وسط هم باید جهتش عوض بشه. برای این کار خط پهلوی مانکن رو در نظر نمیگیریم و بین خطوط مشکی که ایجاد شده روی خط شانه، سینه، زیر سینه، کمر و باسن رو نصف میکنیم و بعد این نقاط قرمز رنگی که به دست میاد رو به هم وصل میکنیم. حالا وقتشه که قسمت بازو و دست رو رسم کنیم. از اونجایی که زاویه بدن تغییر میکنه، فرم بدن توی حالت پرسپکتیو قرار میگیره. این به این معنیه که بعضی از قسمت‌های بدن یا به صورت کامل دیده نمیشن یا با زاویه کمتری ظاهر میشن که این عمل بیشتر تو قسمت بازو و شونه اتفاق میفته. برای نشون دادن حالت پرسپکتیو شدن شانه میایم از سمت چپ شانه به اندازه 1/4 عرض سر به سمت بیرون علامت میزنیم و در سمت راست هم بخش اول شانه رو به عنوان سر بازو در نظر میگیریم. بعد کل دست و بازو رو به شکل دلخواهمون رسم میکنیم. اسکلت مانکن سه‌بعدیمون به این شکل در میاد. بعد از اون میتونیم قسمت ران و پایین تنه رو هم رسم کنیم. تو این مرحله مانکنمون رو فرمدار میکنیم و حالت حجمدار بودن رو روش نشون میدیم. توی مرحله آخر که کارمون رو تکمیل میکنه قراره که سر و صورت مانکن رو به شکل سه‌بعدی رسم کنیم. راجع به این موضوع هم قراره به زودی یه ویدئویی بسازم تا دوستای علاقه‌مند به طراحی چهره هم بتونن اصول اولیه رسم چهره سه‌بعدی رو آموزش ببینن. بعد از اینکه سر رو هم رسم کردیم دیگه مانکن سه‌بعدی ما کامل میشه. همونطور که توی تصویر میبینین با استفاده از این روش به آسونی میتونیم مانکن رسم شده در حالت روبرو رو به حالت سه‌بعدی یا سه‌رخ تبدیل کنیم. خب دوستان به آخر ویدئومون رسیدیم. امیدوارم که این ویدئو هم برای عزیزانی که هدفشون پیشرفت توی طراحی لباسه مفید بوده باشه. اگه از این ویدئو لذت بردین و علاقه دارین که آموزش‌های بیشتری در این زمینه داشته باشین، میتونین کانال پگاه دیزاین رو دنبال کنین و حتما نظرات و پیشنهاداتتون رو راجع به این ویدئوهای آموزشی برام توی کامنت بنویسین. ممنونم از اینکه تا آخر این ویدئو با من همراه بودین. خیلی خیلی دوستتون دارم. تا ویدئو آموزش‌های بعدی، فعلا.